سیاست نظام خودش اینه بینندگان عزیز، به خاطر اینکه اینها انسان‌های گمراهی هستند، فاسد العقیده، منحرف هستند و حتی شواهدی موجوده که اینها اصلا دشمن اهل بیت علیهم السلام هستند. خامنه ای و اون در رده‌های بالایی اینها دوستان عزیز بیننده به خاطر این یک مقدارش به خاطر گمراه بودن، فاسد العقیده اینها، یک مقدار اینم به خاطر که ابوبکر عمر را دوست دارن. خامنه ای به خاطر اینکه در دل اون میل به ابوبکر عمر موجود، ناصبی این مگو. به این خاطر بینندگان عزیز اینها منع میکنن شیعیان را شما لعنت نکنید، شما لعنت، و الا شما به من بگید کسی که در خانه خود مجلس خصوصی داره ابوبکر عمر را لعنت بکنه، اونجا که تقیه نیست، اونجا که حرفی نیست، اونجا چه ضرر داره؟ چه ضرر؟ به کی ضرر؟ به کسی ضرر نمیرسه. شما که بر علیه امریکا 1,000,000 مرتبه تر از جماعت عمریه قوی تره. امریکا قدرت نظامی، قدرت اقتصادی، قدرت سیاسی، قدرت فرهنگی، قدرت علمی، از هر لحاظ بگویید.